بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسات گذشته صحبت از این کردیم که الله متعال یکی از نعمت‌هایی که به ما عنایت کرده نعمت عقل هست و گفتیم که خداوند به ما دستور داده، برای عقل اهمیت ویژه‌ای قائل شده و به ما دستور داده که از این عقل خودمون استفاده بکنیم. ما صحبت کردیم که عقل در چهارچوب‌های خاصی میتونه حرکت بکنه. مثلا اونجایی که صحبت از امور غیبی است، بهشت و دوزخ و جزئیاتی که در بهشت و دوزخ اومده، اونجا چه بسا عقل نتونه اون جزئیات رو اونطوری که باید و شاید درک بکند، بلکه با استدلال عقلی عقل کلیات رو درک میکند. اینی که باید، اینی که خداوند یکتاست، این عقل میتونه با استدلال درک بکنه. اینی که انسانها باید در برابر اعمال خودشون روزی پاسخگو باشند، اینطور نباشد که بعضی از انسانها ظلم کردند، ستم کردند، جنایت کردند، خیانت کردند، بعضیا مظلوم واقع شدند، حقشون خورده شده، دیگه هیچ حساب و کتابی نباشد. عقل حکم میکند که باید حساب و کتابی باشد و روزی انسانها پاسخگو باشند و این انسان رو استدلال عقلی هست که انسان رو به معاد میرسونه، انسان رو به آخرت میرسونه و باعث میشود که چون در دنیا ما بسیاری از افراد رو میبینیم که اینها در دنیا یا ظالم واقع شدند یا مظلوم واقع شدند و ظالمان بدون از اینکه قصاص بشوند و مظلومان بدون از اینکه به حقشون برسند از این دنیا رفتن، پس عقل حکم میکند که دنیای دیگری وجود داشته باشد، آخرتی وجود داشته باشد، اونطوری که انبیا و پیامبران گفتند که انسانها تقاص اعمال خودشون رو و سزای اعمال خودشون رو پس بدن. اما جزئیات رو، خب این کلیت رو باید عقل درک بکنه و عقل باید به این کلیت برسد. اما جزئیات رو آیا می شود جزئیات رسید و جزئیات رو درک کرد؟ این است که در اینجا چه بسا عقل نتواند اون جزئیات رو درک بکند. اینی که انسان با استدلال‌های عقلی به توحید، به اساس توحید میرسد، به اساس نبوت میرسد، به اساس معاد میرسد که عقل حکم میکند که آخرتی باشد و انسانها تقاص اعمالشون پس بدن، اما جزئیاتشون جزء امور غیبی هستند، جزء اموری هستند که الله متعال به ما برای ما بیان کرده. این هست که چه بسا بعضی از جزئیات رو ما با عقل درک نکنیم. و مسئله دیگر این هست که اهمیت عقل در این هست که اساس تکلیف هست. اگر انسانی مجنون باشد، اگر انسانی دیوانه باشد، اگر انسانی عقل نداشته باشد، مکلف هم نیست. دیگه نماز برش فرض نیست، دیگه روزه برش فرض نیست، دیگه زکات برش فرض نیست، دیگه ایمان برش واجب نیست، برای اینکه دیوانه هست و دیوانه دیگه تکلیفی برش نیست. این هست که در واقع در یک مسئله عامیانه هست در میان مردم که میگن که خوش به حال دیوونه که همیشه خندونه، یعنی هیچ احساس مسئولیتی در دنیا ندارد. این است که عقل اساس تکلیف هست و انسانها به وسیله عقل هست که در واقع مکلف میشن در دنیا و باید اعمال انجام بدند. قرآن کریم میفرماید ولا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل الله لكم قیاما. میگه اموالتون رو به سفها، به افراد نادان، به افراد بیخرد و به افراد بیعقل ندهید. اون اموالی که اساس قیام و زندگیتون بر اون اموال هست. وارزقوهم واکسوهم. البته به این سفهایی که نمیتوانند حق دخل و تصرف بکنند، به اینها به اندازه کافی آب و غذا و پوشاک بدهید. و قولوا لهم قولا معروفا. و به اینها سخن خوب بگید، اما اموال در اختیار اونها قرار ندید. چرا؟ برای اینکه حیف و میل میکنند، برای اینکه از بینش میبرند، یا اینکه درباره یتاما که کوچک هستند و هنوز از عقل و خرد کافی برخوردار نیستند، الله متعال میفرماید وابتلوا الیتاما حتی اذا بلغوا النکاح فان آنستم منهم رشدا فادفعوا الیهم اموالهم.
میگه یتیمانی که سن و سال کمی دارن، مال و ثروت دارن، اینها رو آزمایش بکنید تا زمانی که به سن بلوغ رسیدند. اگر دیدید که اینها عقلشون خوبه، خردشون خوبه، در اون صورت اموال اونها رو به اونها برگردونید. پس در واقع اساس تکلیف و اساس اینکه انسان باید پاسخگو باشد عقل هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح فرمودند که رفع القلم عن ثلاثه. پیامبر فرمودند که قلم از سه نفر مرفوع القلم هستند، یعنی هیچ چیز علیهشون ثبت و ضبط نمیشه. الصبی حتی یحتلم، کودک تا زمانی که به سن بلوغ برسد، و عن النائم حتی یستیقظ، و فردی که خواب هست تا زمانی که بیدار شود، و عن المجنون حتی یفیق، انسان دیوونه تا زمانی که به هوش و عقل نیومده. اینها مرفوع القلم هستند. این اهمیت عقل رو میرسونه، جایگاه عقل میرسونه که انسان تا زمانی که عقل نداشته باشد به تکلیف نمیرسد. امروزه کسانی که به خوبی از عقل خودشون و فکر خودشون و خرد خودشون استفاده کردن، اختراع میکنن، اکتشاف میکنن، هر روز چیزهای جدیدی، تکنولوژی جدیدی کشف و اختراع میکنند. این نتیجه چی هست؟ نتیجه استفاده از عقل هست، نتیجه استفاده از خرد هست. کسانی که عقل خودشون رو تعطیل کردن و از عقل و خرد خودشون استفاده نمی کنند، اختراع و اکتشافی هم ندارند، نمی توانند ابداع و کشفی هم صورت بدند. یک بحث دیگری که میمونه این هست که عقل چطوری هست؟ آیا غریزی هست یا اکتسابی هست؟ در ذات انسان وجود دارد یا اکتسابی هست؟ در این هیچ شک و تردیدی وجود ندارد که خداوند به صورت غریزی عقل رو در وجود انسان گذاشته، اما انسان با تمرین، با ممارست، با حرکت، با تلاش، با فکر کردن، با اندیشیدن میتواند عقل خودش رو رشد بدهد، تعالی بدهد، بزرگش بکنه، گسترشش بدهد. و خب بعضی از انسانها در واقع هم برای چون از عقل استفاده نمی کنند، نمی توانند عقل خودشون رو گسترش بدهند، در نتیجه اختراع و اکتشافی هم ندارند. و اینجاست که عقل رو در واقع ازش استفاده کرد. مطلب دیگری که در این زمینه مطرح می شود این هست که آیا مسائل شرعی و مسائل دینی با عقل انسان تضاد و تناقض دارند یا نه یکی هستند؟ اساس این هست که ما حکم به الشرع حکم به العقل. هر اون چیزی رو که شریعت دستور بده یک عقل سلیم هم به اون دستور میدهد. نمی شود که دستوری رو خداوند صادر بکند و عقل سلیم باش مخالفت بکند. اما خب شاید این سوال و پرسش پیش بیاید که خیلی از انسانها با بسیاری از مسائل شرعی و دینی مخالفت میکنند. این به خاطر اینکه اون عقل دستکاری شده، این به خاطر اینکه آموزش‌های بد به اون عقل رسیده، به خاطر اینکه چارچوب‌هایی که اون عقل برای فکر کردن انتخاب کرده چارچوب‌های غلطی هستند. شما تصور بکنید انسان به صورت فطری و غریزی و عقلانی به سوی یکتاپرستی میره، به سوی زیبایی میره، اما خیلی از انسان‌ها رو شما میبینید به سوی زشتی میرن، به سوی بدی میرن، به سوی بداخلاقی میرن، به سوی دروغ میرن، با وجود اینکه این مسائل نه با عقل جور در میان و نه با فطرت انسان جور در میان. چرا این گونه هست؟ به خاطر اینکه عقلشون دستکاری شده، به خاطر اینکه فطرتشون دستکاری شده. اونها دیگه بر اون اساس عقل سلیم و فطرت سلیم نیستند. این هست که اگر ما دیدیم یک انسان، عقل یک بشر با نصوص قطعی قرآن کریم و نصوص قطعی سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مخالفت می کند،
خلل در نصوص قرآن و نصوص سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیست، بلکه خلل در عقل اون شخص هست که داره با نصوص قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مخالفت میکنه و حاضر نیست که در واقع این رو بپذیرد. پس کار عقل در واقع فهمیدن هست، تفکر کردن و اندیشیدن هست و رسیدن به حقیقت هست و اینجاست که انسان رو یک چنین عقلی میتواند به سعادت برساند. اما اگر این عقل آموزش‌های غلطی بهش داده شود، چارچوب‌های غلطی در اختیارش قرار داده شود، قطعاً بر اثر آموزش‌های غلط و چارچوب‌های غلطی که عقل دارد به نتایج غلط میرسد. اگر این عقل با هوا و هوس و خواهشات نفسانی پوشانده شود، انسان به وسیله عقل خودش میداند که گرفتن و خوردن مال دیگران درست نیست. عقل اینو میگه، فطرت اینو میگه، دین هم اینو میگه. اما خیلی از انسان‌ها مال دیگران رو به ناحق میگیرن میخورن. این علتش چی هست؟ هوا و هوس، خواهشات نفسانی، آموزش‌های غلط، تعصبات بیجا. خیلی از انسان‌ها در واقع خیلی راحت اگر تعصبات مذهبی و فکری خودشون رو رها بکنن، چارچوب‌هایی که برایشون ملاهایشون، آخوندهایشون، اطرافیانشون درست کردن رها بکنن، به راحتی میتوانند به صراط مستقیم برسن، به حق برسن، به دین برسن. اما چرا نمیرسن؟ قرآن مطرح کرده، میگه که اینها میگن ما از پدر و آبا اجدادمون تقلید میکنیم. اونها بزرگ بودند، اونها بهتر از ما میفهمیدند. تعصب نسبت به اشخاص، تعصب نسبت به افراد، تعصب نسبت به یک راه و روش چه بسا باعث بشود که انسان از عقل خودش استفاده نکنه و نتواند به وسیله عقل خودش به حقانیت برسد. اینی که برای رسیدن به حقانیت باید عقل رو آزاد کرد تا اینکه انسان بدور از هوا و هوس و خواهشات نفسانی خودش و بدور از تعصبات حزبی و گروهی و مذهب خاصی بتونه در مطالبی که در اختیارش قرار داده میشه تفکر بکنه، تعقل بکنه، بیاندیشه و به حق و حقیقت برسد. و این اون چیزی است که قرآن ما رو به سویش دعوت کرده، قرآن ما رو به سویش فرا خوانده. اونجایی که میفرماید فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه، بشارت بده اون بندگان مرا که سخنان مختلف رو میشنوند و بهترین اونها رو انتخاب میکنند. این مسیری است که اسلام در اختیار ما قرار داده. اگر قرار باشد انسانها با پیروی از هوا و هوسشون فقط به دنبال تأمین منافع مادی خودشون باشن، خب حقوق میلیون ها انسان دیگر ضایع می شود و از بین می رود و این اون چیزی است که امروز ما در دنیا شاهدش هستیم. اگر قرار باشد فلان شخصی که بر فلان مذهب یا فلان دین مسیحی یا زرتشتی یا یهودی است یا فلان مذهب دیگر رو داره، فرقی نمیکنه، اگر قرار باشد اجازه فکر کردن رو از خودش بگیرد و بگوید چون بزرگان ما این حرفا رو زدن، چون آبا و اجداد ما این حرفا رو زدن، این حرفا درست هستن، خب بشریت هرگز درش تغییر و تحول ایجاد نمیشه، هرگز بشر نمیتواند به سعادت برسد. این هست که برای رسیدن به حق و حقیقت باید این مسائل رو کنار گذاشت و باید با استدلال‌های عقلانی و منطقی کاری بکنیم که عقل ما رشد بکنه، پیشرفت بکنه، به سوی جلو حرکت بکند. و هر چقدر انسان بیشتر بخواند، بیشتر مطالعه بکند، بیشتر سخنان مختلف رو بشنود، بیشتر با استدلال‌های عقلی و منطقی سر و کار داشته باشد، قطعاً قدرت فکر کردن، قدرت تعقل، قدرت اندیشیدنش بالاتر می رود و زودتر می تواند به حق و حقیقت و به سعادت برسد. و اینجاست که در واقع قرآن کریم در آیات متعدد به ما دستور می دهد که شما از عقل و خرد و اندیشه خودتون استفاده بکنید. در اون جایی می فرماید که افلم یسیروا فی الارض، آیا اینها در زمین سیر نکردند که تاریخ رو نگاه بکنن، تاریخ انسانهای خوب، تاریخ انسانهای بد،
ببینن اون کسانی که ظلم کردن، ستم کردن، جنایت کردن، دچار چه عذابی شدن، دچار چه گرفتاری هایی شدن، و اون کسانی که راه درست و صحیح رو انتخاب کردن اونها چگونه در دنیا و آخرت به سعادت رسیدند و سعادت به روشون اومد. این ما رو دعوت میکنه تا ببینیم و تفکر کنیم و بیاندیشیم در این امور. امیدوارم که الله متعال به ما توفیق بده که از این نعمتهای زیادی رو که خداوند به ما عنایت کرده بهترین استفاده رو بکنیم. نعمت وحی الهی، نعمت فطرت، نعمت عقل، نعمت علم و دانش و شناختی که خدا به ما عنایت کرده، همه اینها میتونن ما رو به سوی سعادت و یکتاپرستی سوق بدن و به سعادت برسونند. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق بدهد تا راه سعادت و خوشبختی رو پیدا بکنیم. از اینکه ما رو در این جلسه همراه کردید تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا نگهدارتون.